Bismillahirrahmanirrahim. به ادامه لکچر 15 ما جایی که ما نو با ریپورت و RDLC ریپورت کار شروع کرده بودیم، امروز در لکچر 16 ما کوشش میکنیم که مو کار خود ادامه بدیم و با یک طریقه نو و با یک کمی فیلتریشن میخوایم باز از ریپورت ها را جور کنیم. So if you remember previously ما ریپورت دیزاین کرده بودیم، دیتا سیت برش گرفته بودیم و با می ترتیب ریپورت ویور کریت کرده بودیم and then وقتی که پروژکت را استارت کنیم در فرم بیاییم بالای ریپورت کلیک بکنیم، چون این کار را از طریق ویزارد کرده بودیم اتوماتیکلی ای وقتی که فرم باز میشه در فرم لود ای اتوماتیکلی مکمل ریپورت برای ما در ریپورت ویور اد میشه و دیتا را ما دیده میتونیم. حالا چی میخوایم کنم؟ میگم که یک بٹن ما داشته باشم از وجه از اینکه در فرم لود ریپورت برای ما باز کنه، از طریق کد ما خود منوالی یک دیتا ست اساین بکنم برای از ریپورت خود. درست است؟ یعنی که از طریق ویزارد نه، بلکه میخوایم که از طریق کد باز از کار را انجام بدیم. ما دومی که میخوایم که باز از فیلتریشن ایجا انجام بدیم، یعنی که یا تنها میل ریکارد را میخوایم یا تنها فیمیل ریکارد را میخوایم، به این شکل یک چیز میخوایم جور بکنیم. but first of all پیش از کلی چیز اینجا اگر شما ببینید ما یک کالم داریم، اینجا میخوایم سیریال نمبر را جنریت کنم در ریپورت. این دیگه کالم ها را شما هم دیدین که اتوماتیکلی از دیتابیس میان. اینجا میخوایم که یک اکسپرشن را داشته باشم which generates the serial number. How can we do that? So first of all I'll come to this one. اگر ما بیایم اینجا در امی ریپورت خود اینجا یک کالم اضافه میکنم به نام for example serial نمبر. به این شکل اینجا میخوایم که سیریال نمبر بیاید. خب اگه اینجا من کلیک میکنم از دیتابیس کالم ها هر کالمی که بخوایم اینجا نشان داده میتونم ID فون قسمی که پیشتر اینجا ما دادیم. but no I don't want to do that. اینجا میخوایم که در ریپورت سیریال نمبر اتوماتیکلی جنریت شود، نه که از دیتابیس کدام کالم بیاید. خب باز ما چی میکنیم که بالا اینجا رایت کلیک میکنم and I'll come to the expression و اینجا میتونم که expression نوشته کنم. خب بسیار سیمپل، به خاطر از که ما برای هر یک رو یک ریکارد یک نمبر جنریت کنم. for that I have a built-in function called row number فانکشن را کال میکنیم. این ببینین رو نمبر اینجا از ما سکوپ میخواه، so I'll just give it nothing. درست است؟ یک قسم نوشته کنین، این را کول کنین، ببینید اینجا یک اکسپرشن میاد. now if I start the project teacher manager in add teacher، وقتی که بالای ریپورت کلیک میکنم ببینین این ریپورت که باز میشه سیریال نمبر اتوماتیکلی با هر رو یک نمبر جنریت میشه and I'm having this رو نمبر. خوبی کار کردیم. دوم کاری که میخوایم کنیم این است که از باجای ازی که در فرم لود این ریپورت برش بیایه و آسان شوه I want to do it manually. میخوام مانوال یک کویری رو رن کنم و با اساس همون کویری اینجا وقتی که بالا یک بٹن کلیک میکنم این ریپورت فیل شود. so I'll just close this. اینجا بیاین در این ریپورت ویور فرم وقتی که در فرم لود ایونت با میاییم این کودی است که اتوماتیکلی برای ما جنریت شده. این چی میکنه؟ ببینین this dot table teachers table adapter dot fill dataset table teachers. این همون dataset که با ویزارد جور کرده بودیم توسط data adapter را fill میکنه and then it just refreshes that report. من این را کامنت میکنم به این شکل. now see if I start this project را start میکنم، میایم در teacher manager and add teacher. وقتی که بالای ریپورت کلیک میکنم ریپورت ویور باز میشه، مگم در ریپورت ویور ریپورت ما لود نمیشه. so what can I do؟ ما میخوایم که یک بٹن داشته باشم و همین کار را در زیر اون بٹن انجام بدم. so I'll just get to the report viewer form and I'll just create a button. that toolbox میاریم و از اینجا یک بٹن میگیریم به این شکل. بالا از این نوشته میکنم فرزند تکست show all. درست است؟ اوکی. وقتی که ما میگم بالا از این کلیک کنم یک کویری رن شد و ریپورت فیل شد. خب برای این ریپورت ویور ریپورت ما باید انتخاب کرده باشیم as I have in here. برای این ما ریپورت already انتخاب کردیم که ریپورت ویور کدام ریپورت برای ما میگیره. آنلاین کلاس پروژکت دای چی ماست دی بی ماست به نام
آنلاین کلاس پراجکت دی بی نام پراجکت ماست و دیج یک ریپورت است به نام teacher report dot rdlc. یعنی که این ریپورت ما اساین کردیم بر ریپورت ویور. فقط کاری که میخوایم بکنیم چی است؟ در زیر شو آل بٹن I'll click on it شو آل بٹن ما میخوایم که یک کویری ریجا نوشته کنم و با اساس همون کویری ریکاردایی که میگیرم بر از ریپورت ما روان بکنم، بر از دیتا سیت از ریپورت ما رو اساین کرده بتانم. So I'll just firstly write the try catch block اگر کدام جای اشتباه میکنیم تا که exception handling را داشته باشیم. And now query را نوشته میکنم. پردن من نوشته میکنم که string query is equal to I'll just select all the records in all the rows. So I'll select static from tbl teachers. این نام با همه قسم در دیتابیس دارم. اگر شما بیاین here we have tbl teachers یک آریج اضافه است اینجا گرفتیم. این کویری را رن میکنم، کانکشن را جور میکنم، دیتا ادپتر را جور میکنم، کویری را رن میکنم و در دیتا تیبل فیل میکنم. این کلی کارا رو برای ما کی میکنه؟ اگر یادتان باشه ما یک کلاس داشتیم با نام my controls و در اینجا ما یک فانکشن جور کرده بودیم به این شکل. جایی که ما کویری را پاس میکنیم و این کلی کارا را میکنه که کانکشن جور میکنه، دیتا ادپتر جور میکنه، بالای کویری رن میکنه، دیتا تیبل جور میکنه، او دیتا تیبل فیل میکنه و برای ما ریترن میکنه. سو ما نیاز ندارم که اینجا تکراری همو کارا را انجام بدم. what I'll do ما فقط اینجا یک آبجکت از کلاس جور میکنم my controls for example control obj is equal to new my controls و اینجا در داخلی از آمده I can just call it. for example من یک دیتا تیبل جور میکنم I'll just create a data table به خاطر که کویری که رن میشه ریزلتش در دیتا تیبل برای ما ریترن میشه. for example من نوشته میکنم که data tb is equal to آبجکتی که جور کردیم controls obj dot فانکشنی که داریم که برای ما کویری رن میکنه select کویری را که رن میکنه به نام rs queries است و اینجا ما کویری خود پاس میکنیم which is select static from all teachers. درست است؟ این دیتا تیبل که توسط کویری فیل شد و برای ما ریترن شد. حالا ما چی را کرده میتونیم؟ ما میتونیم که این دیتا تیبل با ریپورت data set خود assign بکنم، data source خود. So first of all I have to create a report data source. report data source که ما جور میکنیم ای در بین یک namespace است. First of all I have to use that namespace. یعنی تا که من namespace report data source یوز نکنم I cannot use it. کدام namespace است؟ در Microsoft using Microsoft dot reporting dot windows form دی namespace وجود داره. این namespace include میکنیم and now I can create a report data source. For example मैं जब बरिश नाम में तुम RDS for the report data source is equal to new report data source. برای ما دو چیزا رو پاس میکنم برای report data source خود. یک report data source که ما جور کردیم برای ما این دیتا تیبل اساین میکنیم. درست است؟ یعنی اول یک چیز رو ما برای پاس میکنیم که با کدام ریسورس دیتا سورس ما میخوایم که ولیو ران کنیم، دوم کدام ولیو رو ما میخوایم ران کنیم. اینجا اگر یادتان باشه ما که این دیتا سورس رو داشته جور کرده بودیم در سولوشن اکسپلورر اگر بیایم اینجا ما یک دیتا ست کریت کردیم با نام تی دیتا ست. درست است؟ اینجا این دیتا سورس ما اصلا یعنی این دیتا سورسی است که این ریپورت ما را فیل میکنه. این کالم نام کالم و چیزا که گرفتیم با اساس این دیتا سورس گرفتیم. اور برای ما میخوایم ولیو روان کنیم. So what I can give in this report data source که first of all من نام دیتا سورس خودم میگم which is نام ازی چی بود؟ T data set. کپیتالایزیشنش هم باید مران کنیم. So it is T data set به شکل. بعدن کاما دوم چیزا که پاس میکنیم دیتا ست یا دیتا سورس ولیو هستند که او را ما کویری را رن کردیم و دیتا تیبل موجود داره. So I'll just write data tb. درست است؟ این کار میکنه دیتا سورس ما.
یعنی که اینجا من یک دیتا سورس اینستنس ساختم و در این دیتا سورس اینستنس در کنسترکترش دو چیزا را پاس کردم وقتی که ساخته میشه. یکی که ولیو را میخوایم اساین کنم و دومی که برای کی میخوایم اساین کنم نام از دیتا ست یا دیتا سورس ما اینجا اسپسیفای میکنیم. ولی این دیتا ریپورت دیتا سورس ما با ریپورت ویور خود اساین میکنیم. یعنی در این ریپورت ویور ما باید این را اساین بکنیم. نام ریپورت ویور ما چی است؟ ریپورت ویور 1 است. So I'll just say report viewer 1 dot local report dot میخوایم که دیتا سورسی که حالی در اوجا وجود داره، یعنی که اگر در اوجا دیتا یا دیتا سورس وجود داشت او باید پاک شود. So I'll just clear it out. او را که کلیر کردم چی را میخوایم؟ از خودم میخوایم که اساین کنم. So I'll just say report viewer 1 یعنی نام می report viewer ماست dot local report هم میخوایم که چی کنم؟ در دیتا سورسش آمده یک دیتا سورس اد کنم. این را ببینین نام ریپورت ما ریپورت ویور 1 چیش تغییر میکنیم؟ لوکل ریپورت. با لوکل ریپورت میخوایم دیتا سورس اد بکنیم. خب کدام دیتا سورس اد میکنیم؟ دیتا سورس ما اینجا جور کردیم. I'll just write add با نام RDS. So I want to add RDS. درسته؟ اد شد. وقتی که اد شد میخوایم که ریپورت ما ریفرش شود. So I'll just say ریپورت ویور ما ریفرش شود. ریپورت ویور dot refresh report به این شکل. درست است؟ اینی سی استپ هستن. now let me see. وقتی که من start میکنم پراجکت خودم و از اینجا میایم این فرم باز میکنم، بالای ریپورت کلیک میکنم، initially empty است مگم در زیر بٹن می کار کردیم. وقتی که بالای شوال کلیک میکنم که a data source instance has not been supplied for the data source data set teachers. خب برای data set teachers میگه ما چی را سپلای نکردیم؟ کدام ولیو را سپلای نکردیم. یعنی که ما یک اشتباه داریم. اینجا ببینید نام دیتا سورس ما چی است؟ دیتا set teachers است. اگر فکرتان باشه وقتی که ما این دیتا سورس را جور میکردیم، این دیتا سورس if you right click on it and come to its properties، درست است؟ وقتی که ما را جور کردیم برای ما یک یونیک نام داده بودیم. او به نام چی بود؟ دیتا ست تیچرز بود. یعنی که let me just open it and here you can see که ما وقتی که این را جور میکردیم let me just get to the where is the report here. اینجا برش ما یک یونیک نام داده بودیم. یعنی وقتی که ما یک دیتا ست کریت میکردیم فرضاً ما میایم اینجا و در ریپورت پراپرتیز اگر شما بیاین اینجا ما یک تب داشتیم با نام ریپورت تولز. اونجا اگر فکرتان بود وقتی که ما یک نو دیتا ست جور میکردیم here this is the tools okay let me just check it out. ما یک چیز داشتیم با نام report properties. Now I don't know where they are. Let me just check it. خب اینجا اگر ما میبینیم فرضاً ما میایم در اینجا در ریپورت ویور و از اینجا ما میایم چوز دیتا سورس. اینجا ببینین نام دیتا سورس که برای ما داده بودیم اصلا دیتا ست ما فایل دیتا ست ما نام داده بودیم تی دیتا ست مگم نام دیتا سورس ما چی بود؟ دیتا ست تیچرز. درست است؟ ای است. اینجا وقتی که ما در شو بٹن میایم اینجا شوال ما چی گفتم که دیتا سورس که ما جور کردیم برای دو چیزا پاس میکنیم، یک نام دیتا سورس خود و دوم ولیوشه. اینجا این نام دیتا سورس ما اشتباه کردیم به خاطر که این نام یا فایل دیتا سورس ماست. خود دیتا سورس ما کی است؟ نامش چی بود؟ دیتا ست تیچرز. در ارر هم برای ما گفته بود که به دیتا ست تیچرز ما ولیو پاس نکردیم به خاطر که این نام اشتباه کردیم. Now if I start the project add teachers and reports, if I click on show all
wait for it and it will load all the data. به شکل ببینید ما میتونیم که کل ریکاردها را منولی با استفاده از کد اینجا به ریپورت خود اساین بکنیم. درست است؟ اگر با استفاده از ویزیت بکنیم که کل چیزا اتوماتیکلی هندل شون، در ویدیو پیش مراجعه بکنین. و اگر با استفاده از کد میکنین که میخواین کویری را خودتان کاستومایز کنین و کویری ران کنین، بازی طریقش است که ما کویری را نوشته میکنیم و دیتا تیبل که گرفتیم با استفاده از ریپورت دیتا سورس ما با دیتا سورس خود دیتا تیبلی که ما خود ما کویری کردیم اساین میکنیم and then با ریپورت ویور همو دیتا سورس ما اساین میکنیم. دی سی استپ اساین میکنیم، اول کلیر میکنیم، بعدن اساین میکنیم، بعدن ریپورت ویور خود ریفرش میکنیم. خب حالا میخوایم که همین کار فردر بگیریم، یعنی کی جگه ما بیایم وقتی که بالای شوال کلیک میکنیم این سیلکت استاتیک فرام TBL تیچرز میکنه که کل ریکارد را سیلکت میکنه. فرضاً ما میخوایم که یک فیلتر را بجا پردم، that is که من میگم که تنها میل ریکارد شو شون و یا تنها فیمیل ریکارد شو شون. how can I do that؟ فرضاً اینجا ما میایم و یک گروپ باکس میگیرم. I'll just place it right here به شکل و در گروپ باکس ما یک دو تا رادیو بٹن میگیرم. گروپ باکس به خاطر رادیو بٹن گرفتم، به خاطر که شما میفهمید وقتی که رادیو بٹن استفاده میکنم it is basically وقتی که بخوایم بین دو یا چند رادیو بٹن یکی سلیکت شوه then it has to be inside a container. به خاطر از این گروپ باکس گرفتم. برای این فرضاً ما میتونم که میل ولیو و امیر اگر دوپلیکیت بگیرم به شکل so it should be like female. درست است؟ و این بٹن هم از اینجا drag and drop میکنم. فرضاً برای ما ولیو میتونم که load. درست است؟ برای هر یکیش ما یک نام میتونم. Let's say this is RD male and this one is RD female. حالا میگم وقتی که بالای لود بٹن ما کلیک کنم اگر میل سلیکتد بود تنها ریکاردای میل در ریپورت برای ما بکشه، اگر فیمیل سلیکتد بود تنها ریکاردای فیمیل برای ما بکشه. درست است؟ دیگه سرچینگ شما پیشتر کردین، امو سرچینگ شما ایجام کرده میتونن. قسمی که ده you form a teachers ما ای search by name search by value را کرده بودیم you can just put it in here because this is as well a form. درست است؟ مگم اینجا از با جای ازی که ما دیتا را در گرید ویو پاس کنیم ما باید دیتا سورس پاس میکنیم و دیتا سورس را به ریپورت ویور خود اساین میکنیم. سیمپل از در. خب فرضاً ما میخوایم که وقتی که بالای ازی ما کلیک میکنم کلیک ایونت ازی را هندل کنم، چون ما او بٹن را کپی کردیم ایونت هم با خود کپی کرده او را ما کلیر میکنم. now if I double click on it I'll have this. دیگه چی میخوایم کنم؟ first of all ما میگم که یک string variable داشته باشم با نام query که initially میگم که خالی باشه. حالا بنابر رادیو بٹن خود فیصله میکنیم که دی query ما چی باشه، یعنی که اگر if condition میگیریم if rd mail dot checked یعنی که اگر میل رادیو بٹن چک بود باز ما چی میکنیم اینجا query خود فارم میکنیم. اسمی که من نوشته میکنم که query select static from TBL teachers where gender column ما مساوی بود با میل، یعنی که تنها میل ریکارد را بکشه. اگر این نبود else باز در else part میتونیم بگیم که فیمیل ریکارد را بکشه. سوال جس یعنی که اگر میل چک نبود فیمیل چک است، رادیو بٹن فیمیل. سوال جس یا select static from TBL teachers where gender is equal to female. Now let me just confirm I have put it the value right. Male M capital S, female F capital S. So I'll just write like female. درست است؟ این query ما شد. حالا میگم یا وقتی که بالای لود بٹن ما کلیک میکنم یا رادیو بٹن میل چک می باشه یا اگر او چک نبود باز میگم که فیمیل برای ما بکشه. درسته؟ فیمیل حتما چک می باشه. So I'll just say اگر میل چک بود این query رن شوه select static from TBL teachers where gender is equal to male و یا اگر رادیو بٹن میل چک نبود query باشه که select static from TBL teachers where gender is equal to female. درست است؟ حالا دیگه همون کار میکنیم که ما اولا باید یک report data source داشته باشیم. So I'll just write report data source instance create میکنیم. فرضاً r report data
source. درست است. این نام اینستنس ما شد is equal to new report data source. برای ما دو چیزا پاس میکنیم که اسم گفتیم. اولا نام دیتا سورس که برای میخوایم ولیو خدا پاس کنیم. خب نام دیتا سورس که ما جور کردیم و او دیتا سورس ما باز بعدن به ریپورت خود اساین کردیم. از این خاطر مهم است. نام از چی است؟ دیتا set teachers. درست است. و ولیوی که میخوایم برش پاس کنیم این کویری را که وقتی که رن کنیم هر ولیوی که از آمده یا این کویری رن میشه یا این کویری رن میشه او را بازی پاس میکنیم. So first of all I'll run this query. Data table جور میکنیم. data table data tb is equal to controls obj dot rs queries. خب کویری را پاس میکنم. هر کویری که از دو آمده نظر به چک باکس او پاس میشه. ولیوش دی دیتا تیبل انداخته میشه. این ولیوی دیتا تیبل ما به دیتا ست خود اساین میکنم. قسمی که من اینجا نوشته میکنم دیتا تی بی. هر چیزی که ولیو را آمده او را برای دیتا ست تیچرز خود اساین کنیم. این دیتا ست تیچر برای که اساین کردیم توسط ای آر دی دیتا سورس ای را به ریپورت ویور خود اساین میکنیم. قسمی که من نوشته میکنم که ریپورت ویور دات local report dot data source. اولا دیتا سورس پیشی شما کلیر میکنیم. so I'll just clear it. بعدن ما این دیتا سورس خود اد میکنیم. so I'll write again dot local report dot data source dot add. دیتا سورس که ما ساختیم با نام چی است؟ r data source. درست است. و بعدن ریپورت ویور خود ریفرش میکنیم. so I'll just write report viewer 1 dot refresh report. That's it. Now let us see. If I click on start and get to the form بالا ریپورت کلیک میکنم. اگر شواله میکنم میفهمم که کل ریکارد ها برای ما میان. به خاطر که زیر شوال کدام کویری رو نوشته کردیم select static from table teachers. کل ریکارد ها میان. کل 14 ریکارد ها هستن که در اینجا میل هم هستن و ریکارد ها رو ببینین یا فیمیل ریکارد هم هستن. سنا و نبیله. Now if I click on male, if I click on female and click on load, ببینین تنها ریکارد های فیمیل اینجا برای ما میان. If I click on male in create load, تنها میل ریکارد ها میان. ببینین 12 شدن به خاطر که دو ریکارد فیمیل از او را اکسکلود کردن. اگر شواله میکنم میل و فیمیل کلشان میان. به این شکل میتونیم از RDLC ریپورت استفاده کرده و ریپورت های خود جور کنیم. دیگه فرمت و چیزا را شما خودتان استفاده کرده میتونید. و سرچ دیگه هم شما افیشنت کرده میتونید. قسمی که شما سرچ دارین بنابر از هر قسم ریپورت بخواین اینجا تهیه کرده میتونین توسط RDLC ریپورتتان. So that's it for today and we'll see you in the next class.